سلام دوستان، روزتون بخیر. بچه من یه الگوی شلوار بهتون آموزش دادم که یکی از بهترین و دقیق ترین و خوش فرم ترین شلوارهای دنیا رو بهتون میده. اگر که آموزش الگو کشی اون الگو رو دیدین که هیچ، اگر ندیدین من لینک آموزشش رو توی کپشن میذارم برای کسایی که ندیدن برن ببینن. حالا ما فرض میکنیم شما اون الگو کشی رو دیدین و الگوی بیس اولیه شلوار رو کشیدین. میخوایم امروز بهتون چند مدل طراحی شلوار رو روی اون الگوی بیس اولیه آموزش بدیم. اولین شلواری که میخوایم الگوش رو بهتون آموزش بدیم بچه‌ها یه شلوار خیلی راحت تابستون است با پارچه‌های نخی تابستونه، خیلی خوشگل میشه. حتی میتونید به عنوان شلوار راحتی تو خونه هم برای خودتون بدوزین استفاده کنید. مثلا با پارچه‌های نخی طرحدار گل درست کنید توی خونه بپوشین، ببینید چقدر خوب و راحت و خنکه. برای طراحی این مدل شلوار ما به یه الگوی جلو یا الگوی پشت احتیاج داریم. الگوی جلو و پشت رو میکشین و بعد میارین ببینید به این حالت میذاریدش کنار هم دیگه. نگاه کنیم، یه الگوی جلو رو میکشم به این حالت. این الان برای یک لنگه شلواره ها بچه‌ها. یه الگوی پشت به این حالت میاد، یه خط صاف در نظر میگیرید و از پایین الگوها رو مماس میکنید به این حالت. نگاه کنید، من الان الگوم رو گذاشتم از پایین مماس کردم، پشتم هم گذاشتم از پایین مماس کردم. ناخودآگاه وقتی کنار هم دیگه باشه توی خط پهلو در باسن به هم دیگه برخورد میکنه. من اینو میخوام به این فاصله باشه از کنار هم دیگه و دوباره اینو تکرارش میکنم. ببینید همین الگو رو تکرارش میکنم، یعنی دوباره میام به این سمت و باز با خط پایین مماسش میکنم، تو خط باسم با هم دیگه برخورد میکنه و حتما فاق جلو و فاق پشت توی این تیکه های وسط با هم دیگه در این نقطه تلاقی پیدا کنن. پس اینجوری الگوهاتون رو کنار هم دیگه میچینید، به این حالت میشه. خب بعد میاید ببینید چجوری طراحیش میکنیم. از اینجا شروع میکنم. حالا میتونید یک مقدار بچه‌ها این رو بیایید جلوتر، از بیخ هم نه، یه مقدارم اینجا رو میام جلوتر، یعنی از کمر این قسمت و از کمر این قسمت به اندازه 4-5 سانت بچه‌ها میام به سمت جلو، 5 سانتی متر به سمت این ور، 5 سانتی متر به سمت این ور و بعد شروع میکنم اینو طراحیش کردم. ببینید به چه شکل، ببینید اینو قشنگ اینجوری مثل یه کلوشی که میخواید هلالش کنید به این حالت، از این سمت هم به این حالت. ببینیم به این حالت هلالش میکنم. توی قسمت کمر هم چون شلوار ما یه شلوار راحتی و اسپورته، این اختلاف قد فاق رو اصلا در نظر نمیگیرم. ببینید یعنی به این حالت میبرم کار رو، ببینید به این شکل. درست شد؟ مثلا کار اسپورت راحته، مثل شلوارای راحتی توی خونه. خب که حالا با پاچه نخی هم ببرید که دیگه فوق العاده خنک و راحت میشه. بعد برشش میزنید به این حالت. نگاه کنید به این حالت. میبینید درست قسمت، ببینید چجوری تا میشه. اینجا که فاق پشته، خب ببینید به این حالت این میاد میره اینجا، اینم میاد اینجا و به این حالت شلوارتون نگاه کنید. حالا این کاغذ خیلی خوب نمیاد. از این قسمت پاتون ببینید به این حالت شلوارتون حالت مدل لاله میشه. قبلا آستین لاله، دامن لاله داشتیم، به این حالت در میاد. خیلی شلوار راحت و خوشگلیه با پارچه های نخی، پارچه های گلدار اینا بدوزین، خیلی شلوار راحت و خوشگلی بهتون میده. بریم به مدل بعدی شلوارمون برسیم. توی شلوار مدل دوم که عکسش رو الان براتون میذارم، اگه دقت کنین میبینین که یه دونه پیلی توی خط اتوی جلوی شلوار خورده، یه پیلی کجی هم اینجا به این حالت اوریب خورده. بچه وقتی میخواین شلوار طراحی کنید باید نکته به نکته، ریز به ریز روی عکسش اول برای خودتون حلاجی کنید، بعد بیایید الگوش رو طراحی کنید. نگاه کنید مثلا وقتی که من بالای شلوار رو یه پیلی به این مثلا اندازه 10 سانت میدم که نصفش مثلا میشه 5 سانت، پس قاعدتا باید پایین شلوارم هم خیلی گشاد بشه اگر امتداد پیلی تا پایین شلوارمه. ولی وقتی نگاه میکنیم میبینیم پایین شلوار از نظر
اندازه خیلی تغییر نکرد. پس این نشون میده که این پیلی باید به اینجا 0 بشه دیگه، نباید پیلی تا پایین باز بشه. یعنی من وسط الگوم رو نمیبرم یه پیلی مثلا 10 سانتی 15 سانتی وسطش بدم. به چه صورتی میبرم؟ اول بذاریم پیلی پهلو رو براتون جاشو مشخص کنم. ببینید پیلی تقریبا از خط فاق شلوارم یه ذره پایین تره، این پیلی پهلو. ببینید هر چقدر این فاصله هست میام اینو تقسیم بر 2 میکنم و یه خط به این حالت، ببینید اینجا رو تقسیم بر 2 میکنم و یه خط کج به این شکل به خط پهلو وصل میکنم که اینو بتونم باز کنم و پیلی بدم. خط وسط شلوارم رو هم باز میکنم که هر دوی اینها رو بتونم پیلی بدم، ولی هیچ کدومو به 0 نمیرسونم. یعنی تا قبل از اینکه تموم بشه نگاه کنی نگهش میدارم. همینطور خط وسط شلوار رو که همون خط اتوی منه از اونجا پیلی خورده به این حالت. خب نگاه کنی این به این شکل یه پیلی به این حالتی خورده. خب حالا این اندازه این پیلی میتونه بین 10 سانت تا 12 سانت باشه. یه دونه پیلی هم به این شکل خورده. اینو اول براتون اینجا چسب بزنم تا بهتون بگم باید چی کارش بکنی. به این حالت. خب بچه ها ببینیم اولا که وقتی که خط پهلو رو باز میکنید و پیلی میدیم ممکنه این قسمت های کار براتون شکست ایجاد بشه. حتما این شکست ها رو حذفش کنید. ببینید به این حالت معمولا خط پهلوی شلوار نباید شکست داشته باشه. پس اگر از خط شلوار از پهلو برش خورد و پیلی گرفت حتما این شکست رو جبران کنید. الان من اینجا 2 تا پیلی دارم، یه دونه این پیلی که تو خط اتو خورده، یه دونه هم این پیلی که توی خط پهلو انتهاشه. هر وقت که پیلی میدید به شلوار جهت پیلی خیلی مهمه. الان ببینید جهت این پیلی ها به سمت جلوی شلوار، یعنی به سمت وسط جلوی. پس قبل از اینکه برشش بزنم جهت پیلی رو باید بخوابونم. ببینید این پیلی رو من میخوابونم به این جهت، چون اگر که قبل از اینکه برش بزنید بچه‌ها پیلی رو نخوابونده باشید، بعد وقتی که برش میزنید و میخواین بدوزید قسمت بالای پیلیتون کم میاد. برای اینکه بتونید بخوابونید نباید وسط پیلی رو به سمت بیرون تا بزنید. حالا اینم یه مقدار کاغذش ضخیمه. خب تا بزنید و به این حالت بخوابونید. بعد از اینکه خوابوندینش به این شکل قسمت بالاش رو یه بار دیگه صاف میکنم. خب و همینجوری که خوابیده برشش میزنم. خب به این حالت جهت پیلی به همون سمتی که لازمه با این حالت میخوابه و وقتی که جهتش به اون سمتی که لازمه میخوابه موقع برش و دوختم شما دیگه حالا این اندازش کوچیکه بچه ها، الگو خیلی ممکنه خودش رو نشون نده، ولی توی پارچه بزرگ اگر یه ذره بالای کار کم بیاد ممکنه خودش رو نشون بده توی فرم شلوارتون. پایین کارم ببینید معمولا وقتی که شما پیلی میدید و باز میکنید کار رو، حالا چه دامن چه شلوار، پایین کار ممکنه که یه مقدار حالت 7-8 بشه. این رو هم حتما صافش میکنید. اگر کم داره میذارید بمونه و ببینید الان این خیلی کوچوله چون تیکه الگومون کوچیکه 1/4 میذارم بمونه. پس الان 2 تا پیلی شد، یه پیلی که روی خط وسط اتوه، یه پیلی هم در پهلوی این قسمت شلوارم میبینین خورده به خط پهلوی شلوارم. خب الان یه نکته اینجا بگم. گاهی اوقات ببینیم من الان ساسون دارم اینجا و میخوام پیلی بدم. خب اگر جنس شلوارتون پارچه کشی بود، مثلا کرپ کش چیزی بود، این پیلی این ساسون خط اتو رو میتونید حذفش کنید، میتونید از این پهلو ردش بکنید. اگر که نه وقتی پیلی میخوره میتونه روی پیلی به حساب بیاد، یعنی بیاریدش روی پیلی. یعنی وقتی دارید شلوار رو جمع میکنید از این نقطه ساسون تا این نقطه ساسون پیلی رو در نظر بگیرید و بدوزید، چون ما فقط قسمت بالای کمر رو میدوزیم دیگه، بقیه کار که دوخته نمیشه. اینجوری اون ساسون هم میفته روی پیلی شلوار. این مدل دوم شلوارمون خیلی مدل خوشگلی میده. با چه پارچه هایی میتونید بدوزید؟ با پارچه کرپ خیلی خوشگل میشه، اما کرپتون خیلی کرپ
ضخیمی نباشه، مثلا کرپ کنزو، اینا کرپای خوبیه برای شلوار و خیلی خوش ایسته و وقتی که اینجوری پیلی هم میخوره یه مقدار رو هم دیگه میاد، خیلی ضخیم و بد فرم هم نمیشه. اینم از مدل دوم شلوارمون. این مدل شلواری که بچه‌ها الان میخوام بهتون آموزش بدم، دو تا عکس مختلفش رو میذارم ببینیم با هم مقایسه کنیم. توی یکی از این روش‌ها اصلا شلوار پایینش گشادی نداره و اون پیلی دوقلوی بالا خورده. توی یه مدل دیگه شلوار نگاه کنید پایینش گشاده و بعد اون پیلی دوقلو رو داره. اگر قسمت پایین شلوارتون گشاد بود، یعنی اون مدلی بود که پایین شلوارم گشاده، باید به این روش عمل کنید. اول گشادی که شلوارمون میخواد بهش میدم، میام از خط اتو، ببین به این حالت باز میکنم کار رو، این پنس رو میبندم و گشادی آزادی که لازم داره رو به شلوارم اول میدم. خب بعد میرم سراغ طراحی اون پیلی دوقلویی که داره. اما اگر که نه، مثل مدل دیگه ای که براتون گذاشتم اصلا اون گشادی رو نداشت و پایین کار همون به اندازه بالای کار بود، اون موقع دیگه لازم نیست که این کار رو انجام بدیم، مستقیم میریم روی طراحی پیلی دوقلوی کار. پس من الان مدلی که یه کار اضافه تر داره رو دارم انجام میدم. اولین کاری که کردم این بودش که اومدم از پنس که روی خط اتو یا پنس جلوم استفاده کردم و این گشادی رو دادم. اگر الگوی شلواری که باش کار میکنیم پنس جلوی کار رو ندارم، هیچ اشکالی نداره، همین خط اتو رو تا بالا برش میزنید و باز میکنید، این عوضمان رو تا بالا بهش میدیم. خب بعد از اینکه این عوضمان رو بهش دادم، میام چیکار میکنم؟ میام حالا اون خط اتوهایی که اون دوتا پیلی که توی کاره، اون دوتا پیلی رو حالا طراحی میکنم. پیلی ها رو اگر نگاه بکنی بچه ها، بذارین یه خطکش کوچیک‌تر بیارم، این خطکش خیلی بزرگه. بچه ها پیلی ها رو اگر نگاه کنید میبینید به اندازه مثلا فکر کنید 3-4 سانت از خط اتو اومده به این سمت، 3-4 سانت از خط اتو اومده به سمت دیگه و بعد اومده تا حدود خط زانو این پیلی ادامه پیدا کرده. پس من دوتا خط رو ببینید، یعنی این پیلی سمت راست من به این حالته، ببینید با ماژیک بکشم بهتر، از خط زانو اومده بالا تا 3-4 سانت کنار خط اتوی من و همینطور در همین راستا پیلی سمت دیگه من همینطوره، یعنی از خط زانو حدوداً به اندازه 3-4 سانت اون طرفتر از خط اتوی من به این شکل. چه خط صافی هم کشیدم ببینید به این حالت. خب حالا شروع میکنم این دوتا رو برش دادن، یعنی الان شروع میکنم این پیلی ها رو طراحیش رو انجام دادن به این حالت. نگاه کنی این رو از اینجا میبرم، بذارید اینو چسب بزنم که بعد از برش جدا نشه. بچه‌ها من اضافه های الگو رو هم بریدم و جای پیلیام رو هم ببینید مشخص کردم. حالا یه نکته اینجا ببینیم، وقتی که ما پیلی دوقلویی داریم که روی هم میاد، نه پیلی دوقلویی که میاد کنار هم، یه پیلی دوقلو دارم که روی هم دیگه میاد. وقتی یه همچین پیلی داریم، برش قسمت بالای کار خیلی مهمه. یعنی چی؟ یعنی اول شما باید اون پیلی که دست روه، ببینید الان به عکس نگاه کنید، پیلی که از سمت خط پهلو اومده به سمت خط فوق دست رو قرار گرفته و این یکی پیلی دست زیره. اونی که دست روه، یعنی ببینید مثلا این پیلی به این حالته، اگر این خط پهلوی شلوار من باشه به این حالته. پس من اول باید این پیلی رو برش بزنم، عوضمانش رو بذارم بعدن، چون این پیلی ها بچه ها تا بالا یک سره برش نمیخوره. ببینید این پیلی اول برش میخوره، بعد این یکی نگاه کنید از اینجا برش میخوره، از محل تقاطع دوتا پیلی برش میخوره. پس فهمیدیم اون پیلی که دست روی کار منه باید اول برش بخوره. ببینید چجوری میشه، اینی که دست روی اول برش خورد، این یکی دوم برش خورد. خب و بعد بازش میکنم و عوضمانی که میخوام میدم، حالا اندازه‌ای که میخواید 10 سانت 15 سانت هر چقدر که میخواید عوضمان میدین. دوتاش رو هم به یک اندازه میدین، یعنی اینقدری که اینجا باز میشه اینجا هم باید همینقدر باز بشه. چسبش بزنم.
خب به اندازه 10 تا 15 سانت بچه عوضمان بدید کافیه. همین باعث میشه که اون پیلی که مد نظرتونه بهتون بده. حالا برای اینکه تا بزنیم و بتونیم بالای کار رو برش بزنیم، حتما باید قسمت وسط پیلی رو مشخص بکنید به این حالت. خب و بعد این رو وصل میکنید به انتهای پیلی، ادامه میدید به این حالت. وقتی که این قسمت رو وصل کردم، اولین پیلی که دست زیره رو باید تا بزنید، بعد این پیلی که دست روی کار شماست. دست روی کارتون دومه دیگه. خب پس دوم هم باید بیاد روی کار به این حالت. خب اول این پیلی رو ببینیم، به این حالت به سمت داخل دیگه، به سمت داخل میخوابونم. بعد میرم سراغ این یکی پیلی. حالا برای اینکه این یکی پیلی هم بتونه روی این بخوابه، من مجبورم اینجای کار رو بچه‌ها یه مقدار اول برش بدم. ببینیم به این حالت، نگاه کنیم. خب باز این یکی پیلی رو هم میخوابونم. الان بهتون میگم الگوش میشه. بعد این میره داخل، این میاد به این حالت اینجا. خب این الان درست بچه ها لب به لب این قسمت من قرار گرفته. نگاه کنید. به این شکل. حالا نگاه کنید چه جوری میشه. به این شکل. دیدین بچه ها وقتی که الگو رو باز میکنم به این حالت میشه. نگاه کنید الان این میاد میره دست زیر من به این حالت، این میاد میره دست روی من به این شکل. این بعد بره قسمت بالا دیگه. ببینید این میاد میره دست زیر، این میاد میره دست رو و به این حالت پیلی من آماده میشه. توی حالت بزرگترش هم که خودتون طراحی کنید بهتر متوجه میشید. وقتی هم که بازش میکنید به این شکله. نگاه کنید پارچتون به این شکل باید برش بخوره پارچه. متوجه شدین؟ پس حتما چند تا نکته مهم داشت. اولی که گشادی پایین رو نگاه میکنید. اگر لازم بود این گشادی رو بدید، حتما باید این گشادی رو اول بدید و بعد بدید سراغ پیلیا. پیلیا یکیش بچه ها از سمت 3 سانت اونورتر از خط اتو بود به خط زانو، یکی 3 سانت به سمت فاق بود به خط زانو. کشیدم، باز کردم. بعد وقتی که خواستم البته موقع برش یادتون باشه اون پیلی که دست روی اول برش میخوره، اون یکی از وسط کار برش خورد. گذاشتمش روی حالا کاغذی که میخواین وزن بدی. اول اونی که دست زیر بود رو تا کردم، اضافهش رو بریدم که بتونم اون یکی رو هم تا بکنم و بیارمش روی کار به این شکل. ببینید حتما این تیکه بچه اضافه بالا رو هم میخواد که بره توی خط کمر، این قسمت پیلی آزاد نمونه و به این شکل کارتون آماده میشه. خیلی شلوار خوشگلیه. حالا بچه از بین شلوارهایی که آموزش میدم بهتون، یکی از شلوارها رو به درخواست شما ما برش میزنیم، سایز بزرگ میدوزیم. هر کدوم از شلوارهایی که شما خواستین و تقاضاش بیشتر بود اون رو میزنیم. اینم مدل بعدی شلواره. خب برای این مدل شلواری که الان میخوایم طراحی بکنیم بچه ها الگوی جلو داریم با پنس. خب میام خط اتو از خط زانو، تقاطع خط زانو و خط اتومون به اندازه تقریبا 2 سانت میرید بالا و این رو به خط پهلو وصل میکنید به این حالت. نگاه کنید این رو به این خط پهلو وصل میکنم. چرا؟ چون میخوام عوضمان بدم، باید فضا داشته باشم که بتونم باز بکنم. از خط فاقم به اندازه 2 تا 3 سانت میام به سمت داخل و این رو پس اینجا 2 سانتی متر اومدم به سمت بالا، اینجا شد. از اینجا هم 2 سانتی متر میام از این نقطه 2 سانتی متر میام داخل و این خط رو به این وصلش میکنم. ببینیم به این شکل.
به سمت کج به این وصلش میکنم. خب این پنس رو بچه دو سمت این خط به این حالت ور میدارم که این پنس هم حذف بشه. خب حالا میام این خط رو برش میدم. به چه صورت؟ به این صورت. نگاه کنید. مثل عوضمان کج که میدین به این حالت. و دیگه به پهلوها صفرش نمی کنم. اینجوری بتونم حداقل عوضمانی که میخوام بدم. این قسمت ساسون رو هم بچه ها ببینیم به این حالت دور ریزش کردم رفت. خب حالا اینو میام بازش میکنم. اندازه‌ای که میخوام بچه ها باید عوضمان بدم اینجا. اول چسبش بزنم. ببینی اگر اینو نیامده بودم به صورت کج برش نداده بودم به این حالت نمیتونستم بازش کنم عوضمان بدم. خب اینو بازش کردم و الان اینجا عوضمانی که لازم دارم و بهش میدم. دیگه بستگی داره بین 10 سانت تا 15 سانت هر چقدر که میخواید نصفش میاد روی سمت دیگه جلوی شما. توی این مدل شلوارها بچه ها حتما چیز میشه، زیپ باید تو خط پهلو خورده بشه، چون این قسمت کار فاق کاملا دوخته میشه، فاق جلو کامل دوخته میشه. حتما باید زیپ به سمت خط پهلو باشه. خب بعد از اینکه این رو کشیدید حالا میایید این رو اندازش رو هر چقدر که از مشخص میکنم و وسطش رو پیدا میکنم. به این خط زانوم به این خط چیزم وصل میکنم. برای چی؟ برای اینکه بتونم تا بکنم دیگه. گفتم هر جایی که خط عوضمان دادید و قرار پیلی بخوره وسطش رو مشخص بکنید، به راحتی میتونید تا بکنید. به این حالت باید تا بشه. خب و این بیاد به این شکل قرار بگیره. ببینید یه همچین حالتی میشه. خب اما خب چقدر باید بالاش رو برش بزنیم؟ برای اینکه بدونید بالاش رو چقدر باید برش بزنیم ما به یه الگوی جلوی دیگه احتیاج داریم. الگوی جلوی دیگه‌مون رو ببینید میذارم درست از این قسمت کنار این، ببینید از اینجا مماس کردم الگوی جلوم رو و بعد این رو میخوابونم روی این. اینجا الگوی جلوی من کمک میکنه که من بدونم چقدر باید بالایی، چون این باید بیاد بره توی سمت دیگه کار دیگه. به این شکل نگاه کنید. اینجوری الگوی جلوی من بهم کمک میکنه که بدونم وقتی که این پیلی داده میشه بالای پیلی باید چقدر جا داشته باشه برای اینکه بعد کم نیاره. نگاه کنین در این راستا باید برش بزنم که بعد این وقتی که الان نگاه کنین باز میشه چجوری میشه، کامل به سمت بالا میره. ولی اگه شما باز بود و میخواستی اینو برش بزنی اینجا کم می آوردید. پس این رو اول تا میزنید در راستای این برش میزنین تا بدونین که چقدر باید قسمت بالای کار عوضمان بخوره و بعد به این حالت ببینین. حالا دیگه میتونم این الگو رو بذارم کنار و اینو برش بزنم به این شکل. نگاه کنین. این الگو رو دیگه میتونید بردارید بذارید کنار به این شکل. حتما بچه ها یادتون باشه گفتم قبلا جاهایی که خط پهلو عوضمان بهش میرسه و صفر میشه حتما اصلاحی داره. این شکست رو حتما اصلاحش بکنید، نذارید شکست بمونه. به این شکل نگاه کنید. حالا بچه پایین کار من گشادی نداشت، همین گشادی عادی بود. طرف دیگه کار همون الگوی ساده معمولی استفاده میشه، یعنی قسمت جلوی کارتون. ببینید به این حالت نگاه کنید. وقتی اونو میذارم اینجا این قسمت جلوی کار خط فاقم که دوخته بشه، فاق جلو دوخته بشه، این به این حالت میاد روی این قرار میگیره به این شکل. میبینید فقط یک لنگ شلوارمون این حالت رو گرفته و پیلی تا خط زانوی کارمون اومده. اینم مدل دیگه شلوارمون. خب توی این مدل شلوار بچه‌ها که یه مدل فانتزی دیگه است، ببینید اولین کاری که میکنیم ساسون شلوار رو میبندم تا بتونم به پایین کارش آزادی بدم. ببینید یکی از روش‌های آزادی دادن به پایین شلوار بستن ساسون جلوی شلوار، چون به راحتی یه مقدار آزادی به این حالت به شلوار میدید. ببینید خب و بعد اینو میذارم به این شکل و چسب میزنم. خب
خط زانوش رو بچه‌ها مشخص میکنید. هر جا که خط زانوتون بود بین 5 تا 10 سانت ازش میرید بالا. خب خط صاف میکشید. بلندی این خط دست خودتونه چقدر باشه دیگه، بین 20-25 سانتی متر میتونید ادامه بدید بیاید به سمت راست. خب بعد از اینکه این خط رو کشیدید به این شکل این خط پهلو رو از خط باسن از هر جایی که بخواید، این دیگه دست خودتونه، میتونید به باسن صفرش کنید، میتونید به کمر صفرش کنید. اینو انحنا میدم به این حالت، ادامه میدم میارم تا این خط. خب و بعد خط زیر فاقتون رو تو جلو اون رو هم صاف میکنید. خودش باز یه آزادی به شلوار شما میده. بعد اینو ببینید اول کار رو صاف برمی‌دارید و بعد شروع میکنید این رو به این حالت ببینید منحنی کردن به این شکل. ممکنه این انحناتون بچه از روی خط شلوارتون هم رد بشه ها، اشکالی نداره. پس هم اینجا رو انحنا میکنم، هم بلندی این دیگه دست خودتونه، بین 20 تا 25 سانتی متر میتونید برید جلو از خط زانو و بعد به این حالت گردش میکنید. الان ببینید من احساس میکنم این گردی قشنگ تره، اون خیلی دیگه نوکش تیز شد، این قسمت زیاده. پس این گردی پهلو دیگه دست خودتونه. بچه اگه بخواین کاملا هم مثلا ببینیم شما به همین روش میتونید الگوتون رو بکشید بالای کار کمری بدین، یا اگر بخواید مثل عکسی که براتون گذاشتم باشه به اندازه 8 تا 10 سانتی متر میایید پایین. خب و اینجا رو به این حالت ببینید از دو طرف بعد از بستن پنسه کمرها به این حالت جدا میکنید و این تیکه میشه رویه و سجاف، یعنی دیگه کمریتون از خود کار خواهد بود. به این شکل نگاه کنید مثل عکسی که براتون الان گذاشتم. به این شکل تیکه بالا جدا میشه قسمت رویه و سجاف، بعد این تیکه پایین هم که به همین شکل طراحی میشه. این هم از مدل بعدی. بچه برای شلوار بعدی که یک نوع شلوار واید به حساب میاد، شلوارهای واید شلوارهایی هستن که قسمت پایینشون خیلی گشاده. برای این مدل شلوار اولین کاری که میکنید اینه که بچه ها میایید اول قسمت پهلوی کار رو ببینید. اگر این قسمت پایین شلوارتون باشه، خب از خط فاق یه خط صاف میکشم میام تا پایین شلوارم، یعنی اول گشادی های لازم رو به پهلوش، دوباره خط سمت چپم هم خط پهلو هم همینطور از خط باسن هم صاف میکشم میام پایین. این خودش یه الگوی یه شلوار وایده، خب یعنی شلواری که پاچه نسبتا گشادی داره. حالا من میتونم بیام خط اتو رو هم ببرم تا بالا، ساسون رو ببندم باز کنم، اینم میشه. ولی ما یه مدل شلوارهایی داریم که از روی باسن باز میشن، از روی باسن گشاد، یعنی قسمت بالاشون عکسش رو براتون میذارم، کاملا جذب و فیت هستن و از روی باسن گشاد میشن. برای این کار ببینید اگر این خط فاقتون باشه حدود 10 سانت از خط فاقتون میایید پایین، 10 سانتی متر. خب و بعد این رو از یک سمت وصل میکنید به خط فاقتون به این شکل و بعد از خط باسنتون هر جا که هست توی خط پهلو رو قطع کرده به اون سمت ببینید در این نقطه وصل میکنم. دو تاشو به یک جا وصل نکردم، ببینید یعنی نیومدم از این نقطه هم به خط فاقم توی وسط شلوارم وسط پام و هم به خط فاقم توی پهلو وصل کنم. این کارو نمیکنم. هر وقت که میخواید عوضمان کج بدید یه کوچولو بالا پایینش بکنید قشنگتر هموایی میسته و بعد میام اینو میبرم. ببینید عوضمانی که میخوام رو حالا بهش میدم. ببینید این خط وسط رو میکشید میایید پایین. هر چقدر که این ور کار عوضمان دادید همونقدر هم باید
این ور کار عوضمان بدین، یعنی اضافه تر عوضمان ندید که کارتون، ببینید من یه ذره زیاد شد، من میارمش این ورتر چسب میزنم. خب که کارتون توی یک راستا باشه و خیلی زیباتر بشه. حتما اگر شکستی ایجاد شد توی این قسمت، این رو اصلاح میکنید. اینجا هم که دیگه توی خود فاقتون قرار میگیره و بعد دور تا دور کار رو میبرین. از اون شلواره خیلی خوشگله، به خاطر اینکه قسمت بالاش توی قسمت باسن کاملا فیت و جذبه و بعد توی قسمت پایین کار گشاده. سعی کنی این مدل شلوار رو از پارچه هایی که یه مقدار آهار داره، مثلا از پارچه جین اگر بدوزین خیلی خوشگل وای میسته توی تن، یا پارچه هایی که اگر خیلی هم آهار نداشت میتونید لایکوبی کنیدش که زیباتر وایسه. این مدل شلوارم یه شلوار واید به حساب، یه شلوار گشاد به حساب میاد. حالا اگر این گشادی رو از خط زانو به پایین انجام بدیم، اسم شلوار تغییر میکنه. بریم اون رو هم انجام بدیم. بچه شلوار بعدی که میخوام بهتون بگم، قدیما ما بهش میگفتیم شلوار بوتکات، ببخشید قدیما ما بهش میگفتیم شلوار دمپا. چرا؟ چون دم پاش گشاد بود. اما جدیدن بهش میگن شلوار بوتکات. چرا بهش میگن بوتکات؟ بوت یعنی چکمه بلند، کات یعنی برش خورده، یعنی از قسمتی که انتهای چکمه بلند شما قرار میگیره این شلوار برش میخوره و باز میشه. ببینید اگر این خط زانوی شما باشه، بهتره از خط زانوتون بچه‌ها به اندازه 5 تا 8 سانت برید بالا، یعنی درست روی خط زانوتون برش نزنید. چرا؟ چون اینجوری هم خوشگل‌تر وای میسته کار. 5 تا 8 سانتی متر میرم بالا و جاشو مشخص میکنه، یعنی درست نمیام از روی خط زانو این برش رو بزنم. 5 تا 8 سانتی متر برید بالاتر. خیلی میان از روی خط زانو میگن این برش رو بزنید، ولی بهتر از روی خط زانو نباشه و به یه همچین حالتی ببینیم برش میزنم. نگاه کنی. شلوارهای بوتکات یا شلوارهای دمپا بیشتر مناسب افرادیه که پاهای بلندی دارن. چرا؟ چون ناخودآگاه وقتی که من از روی خط زانوم یه اختلاف گشادی دارم از زانو به پایینم، یه مقدار توی دید ممکنه قد پا رو کوتاه بکنه. درسته خیلی شلوار قشنگیه خب، و اگر که شما قد بلندی داشته باشین فوق العاده میشه توی تنتون، اما در عین حال اگر که پاهای خیلی بلندی ندارید بهتره که از این مدل شلوار استفاده نکنی، از اون مدلی که از بالا گشاد میشه بیشتر استفاده بکنی. اما اگر پاهای بلندی دارید یا پاهای لاغری دارید، بسیار شلوار زیباییه. من خودم از طرفدارای شلوار بوتکات یا شلوارهای دمپا هستم. خب اینو باز میکنم بچه ها و بعد میارم ببینیم به این حالت. حالا اینجاش جدا شد، نباید جدا شه. میذارمش روی کاغذ و بهش عوضمان میدم. ببینیم اول یه خط صاف میکشید، خب الگوتون رو کنار این خط صافتون میذارید، روی این خط صاف میذارید، یعنی خط اتون در راستای این خط صاف هم باشه. ببینید بیش. خب میذارم در راستای این خط صافم و هر چقدر که به این سمت کار بچه های عوضمان دادید، به این سمت کارم باید همین قدر عوضمان بدید. ببینید مثلا الان اینجا این مقدار گرفته، این سمت هم باید همین مقدار عوضمان بگیره. شلوار بوتکات رو اگر با پارچه مثل پارچه جین بچه ها بدوزید خیلی خوشگل میشه. کلا شلوارهایی مثل شلوار بوتکات، شلوارهایی که گشادی هایی دارن که خیلی ممکنه که وقتی با پارچه لخت بدوزید دیده نشن، با پارچه های آهاردار خیلی زیباتر خودشون رو نشون میدن. به این حالت پایینش هم گرد میکنی. اینجاهایی هم که شکست داری یه مقدار شکست رو بچه ها حتما حذفش میکنی. اینم از شلوار بوتکاتمون. من نمیدونم اسمای قدیمی چه مشکلی داشته که حالا دوباره برای اینکه تغییر نامی داده بشه و بگن این شلوار جدیده اسما رو عوض کردن، وگرنه ما قبلا به این شلوار میگفتیم شلوار دمپا. اصلا از خیلی سال پیش این شلوار بوده و حتی من یادم که خواهرم که عکسای جوونیش رو
یه وقت نشون میده. خواهر من الان 60 سالشه که عکسای جوونیش رو به ما نشون میده، مثلا عکسای 17 18 سالگیش خیلی مد بوده اون موقع دخترای جوون شلوارای اینجوری میپوشیدن، ولی خب حالا اسمش عوض شده، اسمش شده شلوار بوتکات. این هم یه نوع شلوار دیگه. خب شلوار بعدیمون بچه‌ها شلوار مام استایل. شلوار مام استایل جزو اون شلواراییه که برای خانوم‌ها یا مادرها اولین بار اومد، برای همین اسم مام روشه، و شلواریه که تو قسمت کمر و خصوصا رو قسمت شکم گشاده، برای مامانایی که شکم‌های خوشگلی دارن. اصلا کلا شلوار گشادیه، همینطور روی قسمت رونش گشاده ولی دم مچش تقریبا کیپه. پس اولین کاری که میکنه الگوی شلوارتون رو که کشیدین، قسمت مچ شلوارتون رو باید درست اندازه مچتون بکنی، طوری که از پاتون داخل بشه شلوار ولی تقریبا توی قسمت مچ کیپ قرار میگیره شلوار مام استایل. خب پس اندازه مچ رو اول مشخص میکنیم. بعد میایم توی قسمت جلوی الگومون. توی قسمت جلوی الگومون از خط فاقمون تا خط زانومون رو تقسیم بر 3 میکنیم، به 3 قسمت تقسیم میکنیم. ببینیم و بعد از روی خط اتومون میخوایم یه عوضمان شکسته به سمت خط پهلومون بدیم. ببینیم به این حالت نگاه کنیم، یه عوضمان شکسته، یعنی به سمت خط پهلومون عوضمان بخوره و باز بشه. خب این عوضمان رو بچه ها برای میدیم که تا این قسمت کاملا باز بشه. حالا شما میتونید 2 تا عوضمان بدید، یعنی 2 تا پیلی بدید. کافیه از این نقطه به اندازه 4 تا 5 سانتی بیایید این طرفتر و به بخش بالاییش دوباره وصل بکنید. ببینید به این حالت. دوباره میتونید همین رو هم یه عوضمان دیگه بدید برای اینکه کاملا توی قسمت رونش و قسمت شکمش باز بشه. دیگه این بستگی به خودتون داره. شلوار خیلی خوشگلیه. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه برای مامان ها طراحی شده. نه بعد الان اینجاشو میبریدم. برای مامانا طراحی شده. ببینید به همین راحتی میتونید این قسمتش رو عوضمان بدید. الان قبل از اینکه اینجا رو بخوام عوضمان بدم، چون میخوام دور الگو رو بچه‌ها ببرم، این رو بهتون بگم که حتما باید تو شلوار مام استایل خط زانو رو از بین ببرید. یعنی چی؟ یعنی اگر فرو رفتگی زانو دارید، به این حالت کامل فرو رفتگی رو از بین میبرم، نمیذارم که اینجا شلوارم فرم فرو رفتگی رو تو زانو داشته باشه. این حالت نگاه کنین. خب مدل شلوار مام استایل به این حالته، یعنی اصلا ما فرو رفتگی برای زانو نخواهیم داشت. دور الگو رو ببرم که میخوام عوضماناشو بهش بدم. ببینید چجوری عوضمان میدیم. یه شلوار دیگه داریم بچه‌ها به اسم مامفیت. مامفیت هم همون تقریبا شبیه شلوار مام استایله، با این تفاوت که اون تو قسمت رونش یه مقدار کیپ‌تره و شلوار مامفیت معمولا از پارچه‌های کشی‌تری دوخته میشه. مام استایل از پارچه‌های کمتر کشی یا پارچه‌هایی که کشی نیستن. اگر از جین هایی که کشی نیستن. خب ببینیم بچه‌ها به این حالت میام عوضمان میدم. هر چقدر که به این قسمت وسط عوضمان دادید، نصفش رو میتونید به قسمت بعدیتون، قسمت دومتون عوضمان بدید. یه خط صاف دوباره میکشم برای دادن عوضمانش. عوضمانش کاملا سلیقه‌ای خودتونه، هر چقدر که بخواید میتونید عوضمان بدین. ببینید بین 8 تا 10 سانت برای اولی و 4 تا 5 سانت هم برای دومی میتونید راحت عوضمان بدید و شلوارتون رو طراحی کنید. اولش قرار بود فقط مامانا این شلوارا رو بچه‌ها بپوشن، ولی انقدر شلوارای راحت و خوشگلی بود که دیگه فکر می‌کنم اکثر جوونا هم الان سمت مام استایل رفتن. بعد بچه‌ها این پیلی ها باید به سمت خط پهلو باشه دیگه. طبیعتاً پیلی شلوار به سمت خط پهلوشه. بعد از اینکه عوضمان رو دادید، حتما باید این رو تا بزنید به سمت خط پهلو. خیلی خوب. ببینید
به سمت پهلو خوابوندم، عوضمانش رو دادم. اگر اینجا باز خط شکستی ایجاد شد، این شکست رو از بین میبرید و بعد ببینید دور تا دور الگوم رو هم به این حالت میبرم. برای خانمایی که شکم دارن یا رونهای بزرگی حتی دارن خیلی شلوار خوشگله، چون اصلا فرم شلوار اینه که توی قسمت رون گشاد وای میسته، توی قسمت پایین پا کیپه. همین قسمت پشت این الگو رو هم اگر بخواید طراحی کنید، بهتون گفتم حتما باید خط زانو رو از بین ببرید. فقط توی قسمت پشت بچه‌ها 1 سانت توی قسمت مچ پا میایید بیرون. چرا؟ الان بهتون میگم چرا. خط زانو رو کامل از بین میبرم، یعنی دیگه خط زانویی نداشته باشم. این رو هم میتونید هم به خط فاق وصل کنید هم به خط باسن. خب اما بعد میام توی قسمت خط اتوم، همون 1 سانتی که از طرفین رفته بودم رو دوباره میام به سمت بیرون و این رو به یه پنس تقریبا 10-12 سانتی میگیرم. خیلی فرم شلوارتون رو تو پشت خوشگل تر میکنه. یعنی این اضافه‌ای که کرده بودم رو اینجا میگیرم و جبرانش میکنم. اگر پشت شلوار رو دیده باشین، شلوار مام استایل یه ساسون تو قسمت پشت شلوارتون داره. این ساسون رو برای اینکه بتونید طراحی کنید، اول یه فضا دادم به دور مچم، بعد اون ساسون رو اومدم از داخل کار کم کردم. به این ترتیب الگوی شلوار مام استایل ما به این شکل بچه‌ها آماده میشه. خب بچه‌ها توی شلواری که عکسش رو الان براتون میذارم، برای طراحیش ما به الگوی پشت و جلومون احتیاج داریم و خط اتو. در از خط اتوی الگوی جلوی شلوار وسط الگو قرار میگیره دیگه، خط پشت هم در وسط پشت. اولین کاری که میکنم بچه‌ها ببینید، اولا که جلو و پشت رو مشخص میکنم، این قسمت جلوه این قسمت پشته. خب و خط اتوها رو از خط اتو الگو رو میبرم. ببینید به این حالت. با دو قسمتی که فاق روش قرار گرفته کار ندارم بچه‌ها. این دو قسمت رو میذارم کنار. با دو قسمتی که خط پهلو روش قرار گرفته کار دارم. این دو تا قسمت رو بچه‌ها میام از وسط نصف میکنم. حالا شما میتونید تعداد برشات رو بیشترم بکنید. من فقط با یه برش میخوام بهتون نشون بدم که چی کار باید بکنیم. میام از وسط نصف میکنم و تبدیلش میکنم به 2 تا تیکه. میشه 4 تا تیکه. این 4 تا تیکه رو میخوام طوری کنار هم دیگه قرار بدم. ببینید تا بالا هم برش نمیدم. ببینید بالاش رو میذارم بمونه. خب طوری کنار هم قرار بدم که در قسمت پهلوی شلوار من یه دونه رب کلوش بیفته در هر طرف. ببینید اگر این قسمت پشت من باشه، قسمت پشتم رو میذارم. 2 تا خط پهلوی منه. این 2 تا خط پهلوی منه. اینم که خطیه که از وسط اتوی پشت، این خط وسط اتوی جلو. اینا رو باید به این حالت بچه‌ها بیایید چیز بزنیم، چسب بزنیم و عوضمانی که میخوره رو بهش بدیم. در این صورت به اندازه دور کمرمون در اون قسمت ما الان یه الگویی داریم. ببینیم به این حالت میارم، اینا رو میچسبونم. این قسمت هم همینطور به این شکل. میخوام بچه‌ها تو قسمت کمر دیگه اضافه‌ای نداشته باشم. پایین کار دیگه خیلی فرقی نمیکنه چه جوری عوضمان بخوره. انقدری داره عوضمان میخوره که به ما یه رب کلاش بده دیگه. به این حالت میبینین؟ یعنی عوضمانی که میخوره خیلی مهم نیست. شما همینو میتونید با یه رب کلاش ساده هم این کار رو انجام بدین. فقط باید حواستون باشه تو قسمت کمرش دیگه اضافه ای نداشته باشین. یعنی این قسمت کمر رو در نظر بگیرید به این حالت. خب و بعد بیاید یه رب کلاشی با این حالت برش بزنید. قسمت پایین شلوار رو هم ببینید به این حالت برش میزنم. روی این کار بچه‌ها توی قسمت خط پهلوش اگر بتونید یه جیب رو کارم بدین، کارتون خیلی خوشگل تر میشه. در از جلوی شلوار و وسط پشت مثل یه شلواره، در پهلوها مثل یه
دامن عمل میکنه، مثل یه دامنه ربکلاش. خیلی مدل خوشگلی، عکسش رو هم براتون میذارم ببینیم. به این حالت میشه، نگاه کنید. این اگر جلوی شلوار من باشه دوباره میاد این به این دوخته میشه و این قسمت هم که به قسمت پشت من دوخته میشه به این شکل. به این حالت نگاه کنید شلوار من میاد توی این قسمت وصل میشه. قسمت پهلوی شلوار من حالت برش خورد کلاش میاد و ریزش پیدا میکنه. خیلی شلوار خوشگلی بهتون میده، یه چیزی بین شلوار و دامن شلواریه. خب بچه ها، این آموزشمون در اصل روی همه اون مدل هایی که تا الان به شما آموزش دادم میتونه در الگوی پشتش پیاده بشه. در اصل چیه؟ سوالی که خیلی پرتکراره و خیلی از من پرسن که اگه من بخوام پشت یه شلواری رو، یه مدل شلواری رو کش بدم، چقدر باید عوضمان بدم و به چه شکلی باید عوضمان بدم که بتونم جلوی شلوارم رو دیگه زیپ ندم، پشت رو کش بدم و بتونم به راحتی بپوشم. هر چه الگوی پشتتون رو میکشید و میاد چی کار میکنید؟ ببینید از خط زانوتون به اندازه 10 سانتی متر میرید بالا و یه خط جدید میکشید. پس چقدر رفتم بالا؟ 10 سانتی متر. از توی خط کمر شلوارتون هر چقدر که بود توی الگوی پشتتون تقسیم بر 3 میکنید. ببینید به 3 قسمت مساوی تقسیم کردم و خط صافی میکشم به این خطی که 10 سانت بالاتر از خط زانون بود. ببینید به این شکل خط صافی میکشم میام پایین و اینها رو دوباره به خط زانون ببینیم به این حالت وصل میکنم. در اصل عوضمان شکسته ای قراره بهش بدیم. اینا رو برش میزنم. این بچه ها روی الگوی پشت توی تمام مدل هایی که بهتون آموزش دادم میتونه اجرا بشه. در اصل مدل خاصی نیست، دارم بهتون میگم که باید چقدر و به چه شکلی پشت الگوی پشتتون رو عوضمان بدین که کش بدید پشت کار و نخواید چیز بدید، نخواید زیپ و کمری بدید. حالا اینکه چقدر اینجا عوضمان باید بدم توی قسمت کمر که برای هر کسی مناسب باشه، این قسمت اصل کارمونه. حالا من اینجا به صورت همینجوری یه عوضمانی میدم. عوضمانهاش باید به صورت مساوی باشه دو طرف کار، اما میزانش چقدر باشه؟ بچه‌ها هر چقدر که کمر شلوارتون هست فرقی نمیکنه. هر چقدر که هست دور کمرتون خب و دور باسنتون میاید از هم کم میکنی، یعنی اختلاف بین دور باسنتون رو میاید از دور کمرتون دور کمر رو از دور باسن کم میکنی، یه عددی به دست میاد. مثلا من فرض میکنم دور باسن شما هست 110، خب دور کمرتون هم مثلا هست 80. اینو از این کم میکنم میشه 30. این یه عدده. چون قراره کمر شلوارتون کش بخوره و راحت بتونید بپوشید، پس باید از باسنتون رد بشه بیاد بالا، درسته؟ پس دور کمر شلوار من اون قسمت کش خوردهش به اضافه قسمت جلوی کار باید اندازه دور باسنم باشه. هر چقدر که این عدد بود این رو میام تقسیم بر 2 میکنم بچه ها، میشه 15 سانتی متر. خب این 15 سانتی متر باید بین دو قسمت شلوار، یعنی این قسمت لنگه چپم حالا با قسمت لنگه راستم تقسیم بشه. 15 سانت این لنگه، 15 سانت این لنگه که مجموعش بشه 30 سانت و جبران بشه کمر شلوار من. پس در نتیجه هر چقدر که بود تقسیم بر 2 میکنم، عددی که به دست اومد 15 رو میام نصفش رو به این وزما میدم، نصفش رو به این وزما. یعنی برای کسی که الان دور باسنش 110 دور کمرش 80، من اگه بخوام یه همچین کاری انجام بدم 7.5 سانت نصف 15 سانت به اینجا میدم، 7.5 سانت به اینجا، 7.5 سانت به اون لنگه و 2 تا 7.5 سانت هم به لنگه دیگه شلوارم که مجموعش بشه 30 سانت و اختلاف باسن و کمرش یکی بشه. پس برای هر آدمی متناسب با اندازه دور باسن و دور کمرش این عوضمان تغییر میکنه، ولی اندازه هاشون بچه ها باید با هم دیگه برابر باشه. این میشه نحوه کش دادن، یعنی عوضمان دادن برای کش دادن به پشت شلوارتون. امیدوارم که این آموزش امروز خیلی براتون مفید باشه. بچه من کنار هر مدل شلواری که آموزش دادم یه عدد گذاشتم که بدونید که این مثلا شلوار شماره 3 بود، شماره 4 بود. علتش این بود که من یه دونه از این شلوارا نهایت 2 تا از این شلوارا رو میتونم براتون تو سایز بزرگ بدوزم که نکات دوختی اون شلوار رو هم بتونم 0 تا 100 رو بهتون آموزش بدم. بر اساس اینکه کدوم یکی اینا رو دوست دارین توی کامنت ها عدد مورد نظر اون شلوار رو برام کامنت کنین. بیشترین عددی که یه شلوار، یعنی بیشترین کامنتی که یه شلوار بگیره، بگه مثلا شماره 3 شماره 5 بیشترین عدد
میشه آموزش شلوار بزرگ ما که بتونید در سایز بزرگ بدوزین و بتونید از نکات دوختیش هم استفاده کنین. دوستتون دارم، ما رو به دوستاتون معرفی کنین، لایک و کامنت یادتون نره.